همونطوری که چیز خوندید که کل یوم عاشورا و کل ارض کربلا، این یک عبارت آموزنده است، نه معناش این است که هر روز کربلا هر روز بشین گریه بکنید. این چه کرده کربلا، چه صحنه‌ای بوده، هر روز این صحنه باید باشه. مقابله اسلام با کفر، مقابله عدل با ظلم، مقابله عدد کم با ایمان زیاد در مقابل عدد زیاد با بی ایمانی. نه از جمعیت کم بترسی تو، نه از شکست بترسی تو. شکستی تو کار نی، وقتی کار برای خدا باشه شکست توش نی. کشته بشید بهشتی هستید، بکشیدم بهشتی هستید. خدا من انشالله همه تون را حفظ کند و همه موفق باشید. من خدمتگزار همه تون هستم و دعاگو.